ماهرخ جان، علی جان، عروسیتون مبارک باشه. از ته دلمون براتون آرزوی خوشبختی میکنیم. و اینکه بهتون بگم که ماهرخ جونم، مطمئنم تو الان خیلی خوشگل شدی و اینو بدون که من از ته دلم آرزوم بود که بتونم توی عروسی شرکت کنم. تمام تلاشمون رو کردیم ولی متاسفانه نشد و اینو میخواستم بدونه که من آرزوم بود حتی که ساقدوشت باشم عزیزم. نمیدونم الان داری چه احساسی رو تجربه میکنی، ویدیو رو میبینی، ولی اینو بدون که دل من اونجاست کنار تو و علی جان و امیدوارم که همیشه کنار همدیگه خوشحال ببینمتون. ماه من، زندگی من با تو سرچشمه ای از زندگی را باز یافتم که گمش کرده بودم. شاید آدم برای اینکه خودش باشد به بودن کسی نیاز دارد. من به تو نیاز دارم تا بیشتر خودم باشم. این چیزی است که میخواستم امشب با ناشیگریم در عشق به تو بگویم. بیشتر از هر چیز دلم میخواست میتوانستم تمام روحم را در چشمانم بگذارم و تا ابد به تو نگاه کنم.